من گفتم تعدادی از بینندگان میگن زیارت عاشورا را شما در شبکه پخش کنید. ایشون فرمود مطلقا خلاف شرع حرام پخش کنید. این نظر این مرجع بزرگوار بود. من گفتم تعدادی از بینندگان میگن زیارت عاشورا را شما در شبکه پخش کنید. ایشون فرمود مطلقا خلاف شرع حرام پخش کنید. این نظر این مرجع بزرگوار بود.